بینیتون هنوز خونریزی داره. میتونم کمکتون کنم؟ نه. قاطعانه و کمی گستاخانه جواب منفی داد. نگران بودم از اینکه از آباد کینه به دل بگیره و قصد تلافی داشته باشه. میترسیدم. کمی نزدیکتر شدم. باز همون عطر تلخ مشاممو پر کرد. آروم گفتم ببخشید. آواد خیلی زود جوشه. ولی باور کنید دست خودش نیست. بعدن از کارش پشیمون میشه. بازم نگام نکرد. و همونطور که پشتش به من بود گفت احتیاج نیست خواهرزادمو بهم معرفی کنی. دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. تازه اونجا بود که فهمیدم آگرین که هیچ علاقه‌ای به هم صحبتی نداره به کی رفته؟ به داییش رفته بود. حرصم گرفته بود. باید جوابشو میدادم. اما تلفن اتاقش زنگ خورد. وجود منم هیچ اهمیتی براش نداشت. تلفنشو جواب داد و گفت بله. دیر کردی. وقتی دیدم داره با تلفن حرف میزنه آروم و بی صدا از اتاق بیرون رفتم. اما مدام حرص میخوردم که چرا نتونستم جوابشو بدم. آواد یه روز تمومو از اتاق بیرون نیومد. میدونستم خودشو با آرام بخش و سیگار ساکت نگه داشته. کم کم خونه با همه بزرگیش برام کسل کننده شده بود. اینجا کسی اهل صمیمیت و هم صحبتی نبود. زنای خونه که به من و لباسام شبیه متهم نگاه میکردن. اما من اصلا به دل نمیگرفتم. چرا که میدونستم همه عمر رو توی فرهنگ این روستا بزرگ شدن و اونقدر غرق فرهنگشونن که هر کسی برخلاف رسم و رسومشون عمل کنه رو مرتد میدونن. تصمیممو گرفته بودم. باید یکم از خونه بیرون میرفتم و یه گشتی تو روستا میزدم. سعی کردم لباس پوشیده و سنگین تر بپوشم. اما نگاه مردم روستا دست کمی از نگاه اهل خونه نداشت. یکم خرید کردم و با دیدن مغازه لباس محلی تحریک شدم. ترکیب رنگ فوق‌العاده‌ای داشتن و منو وادار به خرید میکردن. از که به خونه برگشتم آواد هنوز از اتاقش بیرون نیومده بود. رفتم تو اتاقم و لباسای محلی رو پوشیدم و آروم به سمت اتاقش حرکت کردم. وقتش رسیده بود که اونو از این وضعیت بیرون بکشم. چند ضربه به در زدم و صداش کردم. خودش در رو برام باز کرد. چند لحظه خیره نگاهم کرد. با عشق نگاش میکردم. اما عجیب بود. صورتش سرخ شد. انگار دوباره خشم در وجودش شعله‌ور شد. و با فریاد گفت این چیه پوشیدی؟ در کمال تعجب فقط تونستم با بغض بار دیگه اسمشو صدا کنم. ولی بازم داد زد و گوشه آستینمو گرفت و طوری کشید که پاره شد. وحشت کرده بودم. آواد گاهی به شدت رنگ عوض می‌کرد. حقم این رفتار نبود. همه سعیمو کردم که از خودم دفاع کنم. و با صدایی که به زور از گلوم خارج میشد گفتم تو روانی هستی. این چه رفتاریه با من داری؟ این آواد نبود. انگاری یه روح شیطانی در وجودش رسوخ کرده بود. درست توی همون مکانی که اونجور منو بغل کرده بود و سرشو تو گردنم فرو برده بود، این بار در حال آتیش زدن قلبم بود. روسری محلیم که روی سرم انداخته بودم و از سرم کشید و من به ناچار اونو هل دادم. فریاد کشید و گفت برو این آشغالا رو از تنت در بیار. کی یادت داده اینا رو بپوشی؟ با گریه جوابشو دادم و گفتم هیچکی به خدا. تو مریضی آباد، مریضی. ازت متنفرم. میدونستم که این جمله برای دیوونه شدن آواد کافی بود. طاقت شنیدن تنفر رو از زبون من نداشت. دستاش دور گردنم حلقه شد. از چشماش خون میبارید. اونقدر در مقابلش ضعیف بودم که حتی توان حرکت نداشتم. چشمام به سقف خیره مونده بود که دستی ناجی من شد. آواد روی زمین پرت شده بود. به سختی نفسم بالا اومد که صدایی گفت مرتی که دست رو زن بلند میکنی؟ این صدای خشن و خشدار برام آشنا بود. حالا که نفسم بالا اومده بود عطر تلخش معرف حضورش بود. دستش رو روی گردنم گذاشت و گفت خوبی خانوم. لحنش نگران و مهربون بود. آواد روی زمین افتاده بود و نفس میزد و حالا به صورت علنی گریه میکرد و اشک میریخت. دلم به حالش سوخت. حس میکردم دچار حمله عصبی شده. ولی اونقدر ناراحت بودم که تحمل هیچ کس و هیچ چیزی رو نداشتم. اونجا رو سریع‌تر کردم و به سمت اتاق استراحت خودم دویدم.
درو که بستم همونجا روی زمین نشستم و های های گریه کردم. دلم به حال خودم و تحقیر شدنم در مقابل غریبه‌ای چون کوهیار عجیب میسوخت. ولی انصافاً اگه به موقع نرسیده بود قطعاً مرده بودم. چون حال آواد اصلاً دست خودش نبود. چند دقیقه بیشتر نگذشته بود که متوجه شدم آواد پشت در ایستاده. در میزد و التماس میکرد. توجه نکردم. سمت چمدونم رفتم و مشغول جمع کردن شدم. لباسامم عوض کردم. آواد بی وقف معذرت میخواست و التماس میکرد. چمدون به دست در رو باز کردم. صورتش غرق اشک بود. با دیدن چمدون وحشت زده شد و گفت: دلسا، غلط کردم. گوه خوردم. به خدا نفهمیدم. دست خودم نبود. با خشم نگاش کردم. دسته چمدون رو گرفت و گفت: وایسا، با هم میریم. خواهش میکنم ازت. تو چشماش سر زدم و گفتم: تو یه راست باید بری بیمارستان روانی. من با تو امنیت جانی ندارم آواد. مظلومانه ادامه داد: غلط کردم. من تا حالا بهت دست زده بودم. به خدا یهو یاد بدترین خاطرات زندگیم افتادم. دلسا، تو خیلی بخشنده‌ای. ببخش آوات تو. ببخش. دلم براش میسوخت. ولی غرورم اون روزا قوی ترین حس درونم بود. التماس کرد، قسمم داد که صبر کنم تا بلیط بگیره و با هم برگردیم. با حرص به اتاقم برگشتم و با صدای بلند گفتم: تا موقع رفتن نمیخوام ببینمت آوات. چند ساعت بعد آوات اومد پشت در اتاق. چند ضربه ای زد و وقتی دید جوابشو نمیدم آروم گفت: دلسا، برا فردا ظهر بلیط گرفتم. آماده رفتن باش. بازم جوابشو ندادم. ناامید شد و از پشت در اتاق رفت. از پنجره اتاق بیرون رو نگاه کردم. مادر بزرگ توی ایوون نشسته بود و گریه میکرد. با اینکه مادر نبودم اما خوب میدونستم که داغ فرزند برای مادر دیر سرد میشه. با وجود اینکه پدر آواد چند سال از سرطان رنج برده بود و خانواده‌اش آمادگی هر لحظه از دست دادنشو داشتن، ولی پیرزن بیچاره در سوگ فرزند عجیب میسوخت. و این خصلت هر مادریه. تصمیم گرفتم برای همصحبتی با اون به ایوون برم. موقعی رفتن در اتاق آواد که باز بود توجهمو جلب کرد. تو اتاقش نبود. حد زدم اونم مثل من از توی اتاق موندن کلافه شده. مادر بزرگش از دیدنم خوشحال شد و دعوتم کرد کنارش بشینم. دستمو با مهربونی تو دستش گرفت و نوازش کرد و آروم زیر لب گفت: عروس خوشگلم، دورت بگردم. مواظب یادگار پسرم باشی یا آواد خیلی غریبه. آهی کشیدم و زیر لب گفتم: چشم مامان بزرگ، سعی میکنم. به زمین چش دوخت و چند بار پیاپی سرش رو با تأسف تکون داد و گفت: این کینه از داییش منو میترسونه. گفتم: آخه پدرش با وصیتش خیلی آواتو تحقیر کرد. این کینه اینطور بیشترم میشه. آهی کشید و ادامه داد: ای مادر، تو تازه واردی. کوهیار خان رو نمیشناسی. کسی توی این شهر نیست که عاشقانه بندش نباشه. خان ماست. مطمئنم واگذار کردن همه اموال به آوات هم خواسته کوهیار بوده. این آوات طفل معصوم به خاطر آه و ناله های آدا که توی گوشش از بچگی خونده از پدرش کینه داشت. مادر بزرگ حرف میزد و من به این فکر میکردم که چرا این روستا هنوزم خان داره؟ مگه سالها از دوره خان و خانزادگی نگذشته بود؟ اما بعدها متوجه شدم که پدر بزرگ آوات خان بوده و به همین دلیل توی اون روستا هنوزم به اونا به عنوان بزرگ و خان روستا نگاه میکردن. درسته دیگه خان و رعیتی به اون شکل نبود، اما به عنوان بزرگتر و معتمد روستا به اونا هنوزم خان میگفتن. مادر بزرگ که متوجه شده بود من تو فکر و خیالم، آروم صدام زد و گفت: عروس خوشگلم، میشنوی چی میگم؟ خجالت کشیدم. به خودم اومدم و گفتم: بله مادر بزرگ، شنیدم. اما به نظر من آوات حق داره. پدرشونو ول کرد و واسه داییش پدری کرد. سری تکون داد و آروم روی دستم زد و گفت: دخترم، اینطور ندونسته نگو. سردار خان و پدر کوهیار و یاشار دو رفیق و خان اصلی این روستا و روستای بالا بودن. بعد از ازدواج سالار و آدا، وقتی توی مرز مامورا ایاز خان پدر کوهیار و یاشار رو تیربارون کردن، سالار واسه برادر زناش حکم پدر پیدا کرد. ولی آدا بی جهت سردار و سالار رو مسبب مرگ پدرش میدونست و به خاطر همین موضوع کم کم مریض شد. کوهیار خان سنی نداشت، ولی برای یکی دونه خواهرش هر کاری از دستش برمی اومد کرد. حتی نذاشت آواد اسلحه دست گرفتن رو یاد بگیره.
همه مسئولیت خاندان رو خودش به گردن گرفت. تنش پر از جای گلوله است. 6 سال به جای سالار رفت زندان. آوات باید این سختی‌ها رو می‌کشید. از حرفای مادر بزرگ بهت زده شده بودم و با همون حالت تعجب گفتم: اسلحه؟ اصلا واسه چی باید آوات اسلحه دست گرفتن رو یاد می‌گرفت؟ گفت: اینجا اسلحه حکم ناموس ما رو داره. حتی همه زنا تیراندازی بلدن دخترم. گفتم: چرا آخه مادر بزرگ؟ اصلا پدر بزرگ آوات، پدر عاده خانوم، چرا تیربارون شد؟ سری تکون داد و با تأسف گفت: خانواده زنش ترک بودن، هم مرز بودیم. یه بار که محموله می برد واسه یه طایفه زنش گیر افتاد و درگیر شد. متعجب تر از قبل زیر لب گفتم: محموله؟ مادر بزرگ که متوجه شد من کاملا از همه چی بی اطلاع هستم سری حرفش رو خورد و گفت: ول کن عروس خوشگلم، بذار بعد عروسیت همه اینا رو میفهمی. و تو اون لحظه یه جمله آوات توی ذهن من بار دیگه مرور شد که میگفت: من خانواده و فامیل خوبی ندارم دلسا. همه چیز مثل یه پازل توی ذهنم با هم جور میشد. واردات غیر مجاز دارو برای شرکت خصوصی پدر دوستم که با وساطت آوات انجام شده بود، اطلاعاتش در مورد قاچاق اسلحه و مرزها، همه چیز تقریبا روشن شده بود. باید تا اومدن آوات این خونه رو تحمل می‌کردم. موندنمون میون این آدما جایز نبود. حق با آوات بود. این روستا گرگی بود در لباس میش. حق داشت که اینجا رو دوست نداشت. باید اونو هرچه سریعتر از این محیط دور می‌کردم. اینجا اصلاً با روحیات اون سازگار نبود. با مادر بزرگ خداحافظی کردم و به سمت اتاقم راهی شدم. ذهنم درگیر بود. یه لحظه به خودم اومدم و متوجه شدم راهروی ایوون رو اشتباهی طی کردم. و زیر لب گفتم: لعنت به این معماری عجیب و کهنه این خونه. خونه تاریک بود و من واقعاً گیج شده بودم. کلافه برگشتم، ولی باز از یه ایوون دیگه سر در آوردم. دلم میخواست فریاد بزنم. اصلاً تو خوابم نمیدیدم که اینجور عمارتی رو با چشم بتونم از نزدیک ببینم، چه برسه به این که چند روزی رو توش زندگی کنم. توی همین افکار بودم که چراغ اتاقی رو توی یکی از ایوونا روشن دیدم. این ایوون رو میشناختم. مربوط به قلمرو کوهیار یا همون کوهیار خان بود. خوشحال شدم چون اتاق اون 3 اتاق بعد از اتاق آوات بود و قطعاً با پیدا کردن اتاقش میتونستم راه رو پیدا کنم. پاورچین به ایوون رفتم. پرده ها توری بود. نگران شدم که یه وقت منو ببینه. برای همین دنبال راه چاره‌ای بودم که سریعتر از اونجا در برم که صدای جیغ زنی توجهمو جلب کرد. خدا میدونست که همیشه از تجسس و فضولی توی حریم شخصی دیگرون بیش از حد متنفر بودم، ولی نمیدونم چرا یهو به دیوار تکیه دادم و از گوشه شیشه به داخل اتاق سرک کشیدم که با چیزی که دیدم از شرم نزدیک بود فریاد بزنم. زن جوونی رو دیدم که روی تخت دراز کشیده بود. صدای کوهیار رو میشنیدم، اما نسبت به اون دید نداشتم. سری به دیوار تکیه دادم و دستم رو روی چشمام گذاشتم. پس زیر لب گفتم: خدایا منو ببخش. صداشون رو کامل میشنیدم و حس بدی داشتم. زن چنان با اشوه و حالت بدی اسمشو صدا میزد که حالم بد شده بود. من واقعا 1/1000 اونم بلد نبودم اینجور اشوه بریزم. بعد از چند دقیقه دوباره صدای کوهیار رو شنیدم. توجهم جلب شد. اول میخواستم نگاه نکنم، اما دوباره حس کنجکاویم گل کرد. آروم سرک کشیدم. کوهیار رو دیدم که در حال پوشیدن شلوارش بود. انگاری کارش تموم شده بود و دیگه زن رو نگاه هم نمی کرد. ولی دریغ از ذره‌ای توجه و احساس که توی این مرد وجود داشته باشه. و با همون صدای جدی و خشن رو به اون زن گفت: پاشو لباستو بپوش. گفتم برسوننت شهر بری هتل. برا فردا هم بلیط واسط گرفتم. زن دوباره با اشوه و ناراحتی گفت: تا رفتنم چرا برم هتل؟ همینجا میمونم پیشت. که کوهیار با عصبانیت گفت: فعلا یادم نرفته یه روز تأخیر داشتی. بیشتر از اینم رو مخم نرو. مطمئن باش میفهمم این یه روز سر تو کدوم آخری گرم بوده. با خودم گفتم پس تلفنی با همین زن حرف میزد که میگفت دیر کردی. زن در جوابش گفت: کوهیار جان، آخه من کجا رو دارم؟ تو که آمار ثانیه به ثانیه‌ام رو بهت میدن. کوهیار برگشت و انگشتشو به حالت خط و نشون در مقابلش گرفت و گفت: به خدا هرز بپری میندازم جلو سگام تیکه تیکت کنن. زن دوباره جوابش داد: خیلی نامردی. 4 ساله
بی هیچ توقعی هر موقع خواستی واسه سنگ تموم گذاشتم. هر جای دنیا که شده. 4 ساله من جرئت نکردم از کنار یه گربه نر حتی رد بشم. این مزدم که کوهیار چنان فریادی زد که من سر جام خشکم شد و از ترس قبض روح شدم. میگفت خفه شو بابا، پولشو گرفتی. اینقدر پات ریختم که واسه یه عمر بسه. ولی خوب میدونی تو مدتی که اسم من روته پاتو کج بذاری قلمشو میشکونم. واقعا برام عجیب بود. از دیدن و شنیدن این حرفا و صحنه ها داشت حالم به هم میخورد. واقعا برام عجیب بود. برام عجیب بود که یه زن چطور میتونه خودشو راحت بفروشه. اصلا نمیتونستم درک کنم. رفتار تحقیرآمیز کوهیار شایستش بود، ولی از اونم بدم میومد. هرچند از رئیس و خان طایفه خلافکار قاچاقچی از این بیشتر بعید نبود. دیگه تاب موندن نداشتم. تا همینجا هم اشتباه کرده بودم. کفشامو در آوردم و روی انگشتای پام آروم آروم از جلوی پنجره رد شدم. مطمئن بودم پشتشون به منه و قطعا دیده نشدم. به راه رو که رسیدم نفس راحتی کشیدم و سری سمت اتاق حرکت کردم که از شانس در سمت راه روی اتاق کوهیار باز شد و اون خارج شد. دکمه های پیراهنش تا پایین باز بود و موهاش روی صورتش ریخته بود. صدای پر اشوه زن از اتاق اومد که میگفت آقا ماشین آماده است. انگار کمی هول شد و شرم کرد. در اتاق که نیمه باز بود رو محکم بست. منم که کفش به بغل سر جام میخکوب شده بودم. تون صدا و کلمات انتخابیش همیشه حق به جانب بود. شب عادت داری تو خونه گشت و گذار کنی؟ سعی کردم به خودم مسلط باشم. آب دهنم رو قورت دادم و گفتم نه خیر، داشتم میرفتم دستشویی. ادامه داد اولا دستشویی پایینه و اینور نیست. دوما کفشاتو خیلی محکم بغل کردی واسه دستشویی رفتن. اینا رو گفت و باز بی تفاوت از کنارم رد شد و سود زنان به انتهای راه رو رفت. از حرص در حال انفجار بودم. دلم میخواست بهش بگم تازه سر شبه، اما سری یادم اومد اینجا روستاه. مردم صبح زود بیدار میشن و شبا سر شب میخوابن و طبیعیه که الان براش دیر وقت باشه واسه راه رفتن توی خونه و این ور و اون ور رفتن. دلم میخواست با همون کفشام به سرش بکوبم. دندونامو روی هم فشار دادم و با حرص زیر لب گفتم مردک عیاش هوسران و شروع کردم رفتن به سمت اتاقم که دوباره از کنار اتاق آباد که میگذشتم دیدم در اتاقش هنوزم نیمه بازه. آروم سرک کشیدم اما آوات نبود. نگران شدم. رفتم به اتاقم اما حسابی نگران آوات بودم. 1 ساعتی منتظر موندم و دیدم هیچ سر و صدایی نمیاد. دوباره سمت اتاقش رفتم اما بازم نبود. اومدم و کنار پنجره نشستم. نگرانی و دلشوره امونمو بریده بود. هرچی منتظر موندم نیومد که نیومد. هوا گرگومیش شده بود. صدای پارس سگا یه لحظه هم قطع نمیشد. دلم امشب چقدر ناآروم بود. کم کم به این نتیجه رسیدم که انتظار و دست روی دست گذاشتن بیفایده است. اما همه اهل خونه خواب بودن. آخه من باید به کی میگفتم نگران آواتم و آوات هنوز بر نگشته. از طرفیم دلم نمیومد پدر بزرگ و مادر بزرگ تازه داغ دیده رو نگران کنم. شالمو برداشتم و روی شونم انداختم. هوای آخر تابستون با پاییز گاهی فرقی نداره. رفتم توی حیاط. حتی نگهبانا و خدمه هم همه خواب بودن. سمت یکی از اتاقای نگهبانی رفتم و چند ضربه به در زدم. کسی جواب نداد. همین که برگشتم سگ گنده و سیاهی جلوی پام دوید و پارس کرد. جای شکرش باقی بود که قلاده داشت و نمیتونست جلوتر بیاد. جیغ کوتاهی کشیدم. عقب رفتم. از ترس کم مونده بود سکته کنم. سری سمت ساختمون برگشتم که نور کمرنگ همون ایوون توجهمو جلب کرد. سرمو که بالا آوردم متوجه شدم توی ایوون روی صندلی نشسته و سیگار میکشه. باور این که از دیدنش خوشحال شدم برای خودم هم عجیب بود. شاید تنها بیداره این خونه غرق در خواب میتونست کمکم کنه. چه اهمیتی داشت که اونی که بیدار بود کوهیاره و کسیه که آوات ازش متنفره. متوجه حضورم شده بود. نزدیکتر که رفتم و دست تکون دادم باز با همون صدا و لحن بی تفاوت گفت سگ هاره. نصف شب حوصله‌ات سر رفته، دنبال تفریح بهتر از بازی با سگا باش. زورکی لبخندی روی لبم نشوندم و گفتم میشه یه لحظه بیاید پایین؟ یه پک عمیق به سیگارش زد و بی تفاوت‌تر گفت واسه چی بیام؟ زیر لب گفتم خدا لعنتت کنه آواد که منو مجبور به التماس به این آدم میکنی. و گفتم باید باهاتون حرف بزنم.
با همون جدیت و قلدری گفت تو کارم داری، پس تو باید بیای بالا. دیگه داشتم کفری می شدم. چقدر خود بر تربین بود، اما به خاطر آوات باید کوتاه می اومدم. از پله ها بالا رفتم و به ایوونش رسیدم. سیگار برگی که تو دستش بود حالا انگاری قصد تموم شدن نداشت. همونطور بی تفاوت روی صندلیش نشسته بود. آروم گفتم به کمکتون احتیاج دارم. بازم برای هم صحبتی سر بر نگردوند و گفت چه کمکی؟ یکم نزدیکتر شدم بهش و گفتم الان همه خوابن، واسه همین چون دیدم شما بیدارید مزاحمتون شدم. زیر لب گفت میشه تفره نری خانوم؟ جا خوردم. خیلی رک بود، اما الان وقت این چیزا نبود. گفتم آوات نیومده. از تو اتاقش نبود. فکر کردم رفته بیرون یه چرخی بخوره، اما هنوز نیومده. گم شده. بالاخره برگشت سمتم و با نگاهی نگران گفت گم شده؟ گفتم اینطور فکر میکنم. از جاش بلند شد و بالاخره از سیگارش دل کند و گفت ولی اسب راننده گفته میره تا شهر کاری داره و فردا صبح میاد. گفتم به من اینو نگفته. با نگرانی پرسید مطمئنی هیچی بهت نگفت وقت رفتن؟ گفتم نه، اصلا حتی به من نگفت داره میره بیرون. هرچند من در اتاقمو براش باز نکردم، ولی از پشت درم هیچی بهم نگفت. با سرانگشت شقیقه هاشو فشرد و چشماشو محکم بست. نگران تر شده بود و با دلهره پرسیدم یعنی اتفاقی براش افتاده؟ بی توجه به سوالم گفت کاش امروز تنهاش نمیذاشتی. منظورشو نمیفهمیدم و بهش حق نمیدادم، چرا که اون شاهد بود که آوات چطور میخواست منو بکشه. گفتم میشه بگید کجا میتونیم پیداش کنیم؟ با تحکم گفت شما برو اتاقتو منتظر بمون، من پیداش میکنم. گفتم منم باهاتون میام. با لحنی کلافه تر از قبل گفت من خودمم نمیدونم کجا میخوام برم دنبالش. خب هر جا رفتین منم میام. میشه الان بری تا بتونم فکر کنم؟ قول میدم پیداش کنم. قول داد. نمیدونم چرا تا این حد قول این مرد برام حجت بود. نشناخته به حرفاش ایمان داشتم. پشت هر کلمش دیوار محکمی از صلابت و رنگ صداقت بود. تو اتاق کوچیکم اونقدر راه رفتم و ساعت رو نگاه کردم که سرگیجه گرفتم. از نگاه کردم به پنجره و انتظار بی حاصل خسته شده بودم. تو تمام زندگیم هیچ وقت بحران خاصی رو تجربه نکرده بودم. من یه دختر معمولی از هر لحاظ بودم، با خانواده و زندگی و سطح اجتماعی کاملا نرمال. حتی هیجانات و اتفاقای درون قلبم هم کاملا یه روند معمولی و ساده داشت. نه اهل به شدت شاد شدن بودم، نه اسیر غم و غصه شدن. من واقعا یه دختر نرمال بودم. اما اون شب همه ی وجودم گواهی رخ داد فرای همه سالهای زندگیمو میداد. روی تخت نشستم و بالش کوچیکو بغل گرفتم و چشمامو بستم و گفتم خدایا فقط ازت میخوام اتفاق بدی واسه آوات نیفته. که همون لحظه صدای چند ضربه آروم به در منو خوشحال کرد. در رو باز کردم. چهره خسته و نفس زدنش منو ترسوند. آروم گفت خواب بودی؟ نه چی شد؟ پیداش کردین؟ نفس عمیقی کشید و گفت پیداش کردم، فقط یکم زیادی خورده، حالش خوب نیست، تقریبا میشه گفت بیهوشه. با وحشت گفتم یعنی چی که بیهوشه؟ کلافه سر تکون داد و گفت یعنی اینکه گیج خانم شما باید مواظبش باشید. بعدم شب خوشی گفت و راهش رو گرفت و رفت. هول شدم. چند قدمی که رفته بود هراسون گفتم وایسید. سر جاش ایستاد ولی بر نگشت. آروم گفتم ازتون ممنونم. دستشو بالا آورد و تکون داد. معنیش خواهش میکنم بود یا خفه شو. هرچی بود اون رفت و منم به سمت اتاق آوات دویدم. رقت انگیز بود. آوات با ظاهری داغون و پریشون روی تخت شبیه مرده ها افتاده بود. کنارش نشستم. کفششو در آوردم و دکمه های پیراهن خیسش رو به سختی باز کردم. چند قطره خون روی پیراهنش توجهمو جلب کرد. چراغ اصلی اتاق رو روشن کردم. روی ساق دستا و سینه‌اش خراشای شبیه چنگ بود. به صورتش که نزدیک شدم غلطی زد و دستمو محکم گرفت و ناله کرد. دهنش بوی شدید الکل میداد. اما چیزی که از اون بدتر بود هجی کردن اسمی بود که با شنیدنش نفرتی تو دلم کاش که دلم آکنده از نخواستنش شد. باوان من. دستمو کشیدم. حسادت های زنانه قلبمو به درد آورده بود. فکرشم محال بود.
آوا در بس مال من بود، حق من بود. کسی که همه این مدت با خیال اینکه همیشه و تا ابد فقط منو میخواد سرافرازم کرده بود. آوات همه غرور زنانه من بود. نه، حتما این اسم زاییده ذهن گیج و مدهوشش بود. اما چرا تا این حد خورده بود؟ حتما از غم قهر من بود. و ما زنا گاهی چقدر احمق میشیم و چقدر ماهرانه خودمونو فریب میدیم. حالا که اسم یه زن دیگر رو آورده بود، چقدر نسبت به داشتنش با همه نخواستنم مصمم شده بودم. میخواستمش، دلخور بودم، اما آوات مال من بود. شیشتونگ مال خودم بود. کنارش دراز کشیدم و سیل اشکام روونه شد. نمیدونم این اشکام از عشق بود یا ترس پیدا شدن رقیب. بوسیدمش و دستم و دورش حلقه کردم و گفتم آوات، تو فقط عشق منی، مگه نه؟ جواب نداد. غرق خواب بود. با خودم میگفتم همین که کنارمه فعلا کافیه. پلکام سنگین شده بود. نمیدونم چقدر بود که تو آغوش آوات خوابیده بودم که با صدای گلوله و فریاد از خواب پریدم. آوات هنوزم شبیه مرده ها افتاده بود روی تخت. هراسون سمت پنجره رفتم. چند مرد با لباس محلی وسط باغ مسلح ایستاده بودن، یکی از یکی وحشتناکتر. یکی از اونا مدام سردارخان و فریاد میزد. اونقدر وحشت کرده بودم که احساس میکردم قدرت تکلمم رو از دست دادم. هی سردارخان، بیا ناموسمونو پس بده. چند دقیقه طول نکشید که همه اهل خونه ریختن تو حیاط. سردارخان با نگرانی فریاد زد. هان، چیه بوژان؟ قشون کشی واسه چیه؟ یادت رفته خان توی این خونه است مرد؟ اما اون مرد محکم تو سرش کوبید و گفت ای خاک به غیرت من و خانی که توی خونش دزد ناموس و زنده نگه میداره. دلام از صبا، بیاریدش. خونش حلاله بعد از خون خواهرم. کشتمش. با همین دستای خودم کشتمش. خواهر بیگناه مرد و دوباره به سرش کوبید و شروع کرد به گریه کردن. اما این بار نوبت صحبت کردن یه مرد دیگه رسید که گفت سردارخان، کجا قایمش کردین؟ ناموس پدرمو لکه‌دار کرد. امانت اون بود، زن بابام بود. نمیگذرم از این رسوایی و میکشمش. دوباره صدای گلوله اومد. تنم مثل بید میلرزید. صدا از ایوون کوهیار بود. سرمو چرخوندم. تفنگ به دست جلوی ایوون ایستاده بود. تیر هوایی توی این شهر معنای فلسفی مفصلی داشت. خدایا، اینجا کجاست؟ توی قرن 21 باور وجود همچین جایی شاید برای من و خیلیا محال بود. همه سکوت کرده بودن. بالاخره خش در وجود بی تفاوت کوهیار دیده شد و فریاد زد خیلی شیر شدی بوژان. تو خونه من اسلحه کشیدی؟ جمشید، تو چه زری نشخوار کردی؟ هر دو سر به زیر انداخته بودن. بوژان میونه گریه مرثیه سر داد. آقا، کشتم. خواهرمو کشتم. دیشب بالاخره خواهرزادت زهرشو به ما زد. سیاه پوشمون کرد. جمشید سر تأسف تکون داد و گفت کوهیار خان، خواهرزاده بی غیرتت بی ناموسمون کرد. پاهم سوز شده بود. تنم میلرزید. با شنیدن اون جملات وحشت تموم وجودمو فرا گرفته بود. صدای کوهیار محکم‌تر از قبل بود و گفت یادتون رفته این قوم و قبیله قانون داره؟ من خود قانونم. فرقی نداره کی قانون بشکنه، چه شما چه خواهرزادم. ولی اول باید همه چی ثابت شه. بوژان، تو غلط کردی، سر خود خون ریختی. اگه آوا دست رازی کرده، گناه اون دختر چی بود؟ غلط بعدیتون با اسلحه توی خونه من اومدنه. سری گورتون رو گم کنین. با بزرگای روستا شورا میذاریم و حکم صادر میکنیم. دیگه هیچی برام مهم نبود و ادامه حرفاشو نشنیدم. روی زانو به زمین افتادم. بغض راه نفسمو بسته بود و خیره به آواتی بودم که غرق خواب بود. نه، محال بود. حتما یه سوء تفاهم بود. آوات من و این حرفا. ولی خدایا، اسم بابانی که مدام تکرار میکرد، خونه روی پیراهنش، جای چنگای یه زن روی تنش. جهنم کجاست؟ جایی که همه باوره در عرض یه شب به لجن کشیده میشه. در عرض یه شب فهمیدم دریای عشق و اقبالی که خودمو توی اون غرق میدیدم سرابی بیشتر نبود. آوات به هوش اومد و باور اونچه که توی گیجی مرتکب شده بود برای خودشم محال بود. سرشو به دیوار میکوبید و عربده میکشید. اما من مثل مجسمه‌ای صامت و بی حرکت با چشمایی که کاسه خون شده بود فقط بهش خیره شده بودم. همه اهل خونه شماتتش میکردن. سردارخان آب دهنش رو به علامت لعنت روی زمین انداخت.
مادر بزرگش به سینه میکوبید. حلیمه زهرخند میزد و کنایه بارش میکرد. یاشار سرزنشی نمونده بود که به زبون نیاورده باشه. اما کوهیار به دیوار تکیه زده بود و در میون اون همه جمع تنها کسی بود که متوجه درد و بدبختی من شده بود. نگاهش مملو از ترحم و نگرانی بود. اما آوات منو نمیدید که اینطور در سوی کشته شدن بابانش توی سرش میکوبید و حقیق گریه را انداخته بود. دلم میخواست فریاد بزنم و بگم قاتل، تو دیشب همزمان 2 زن بیگناهو کشتی. منم مرده بودم. از زنده موندن در مقابل خودمم شرم داشتم. من تمام غرورمو باخته بودم. باید میرفتم. باید آخرین جرعه های غرورم رو سر میکشیدم و خودمو نجات میدادم. به هر بدبختی بود روی زانوهام ایستادم و بلند شدم. انگار اونجا من برای هیچ کسی مهم نبودم. رفتم اتاقم. چمدونمو بستم و طول راه رو به قصد خروج طی میکردم که صدای زمخت و خشدارش توی گوشم طنین انداز شد که میگفت کجا خانم؟ توان جواب دادن نداشتم. راهمو گرفتم و شروع کردم به رفتن که گفت نمیتونی جایی بری. به محض اینکه پاتو از اینجا بیرون بذاری تقاص کار آواتو با خون تو میدن. مشتمو گره کردم تا یکم از خشممو بتونم کنترل کنم و گفتم اینجا چه جهنمیه؟ شماها انگار آدم نیستید. چند قدمی به هم نزدیک شد و همون عطر تلخ به مشامم پیچید. صدای نفسای تندش آزارم میداد که گفت آره خانم، درست فهمیدی. اینجا آدما از یه سنت و رسم کهنه 100 سال پیشم بی‌ارزش‌ترن. اینجا حرف اول و آخر و سنت و رسم و رسوم میزنه. تو امانتی. درست آوات امانتدار خوبی نیست، اما من نمیتونم فردا به خانواده‌ات پاسخگوی دلیل مرگت باشم. دووم بیار توی این جهنم. اصلا اون زمان دلیل این که بیچون و چرا حرف و قولش رو باور داشتم و نمیدونستم. بی صدا به اتاقم برگشتم. تهمونده شخصیت پایمال شدم. اجازه بار دیگه گریه کردن رو به هم نمیداد. آوات اومد سراغم. جیغ کشیدم و به سینه‌اش کوبیدم. فریاد میزدم از اتاقم بره بیرون. تموم حرصمو با مشت به سینه‌اش میکوبیدم. ایستاده بود و فقط گریه میکرد. و زیر لب میگفت باور کن دیگه دوستش نداشتم. دلسا منو ببخش. من کثافتو ببخش. سمتم که اومد ناخودآگاه فریاد کمک سر دادم. چند دقیقه بیشتر طول نکشید که کوهیار و چند تا از مردای دیگه وارد اتاق شدن. میلرزیدم و پشت ستون اتاق پناه گرفته بودم. کوهیار فریاد زد مگه نگفتم اینجا نیا دیگه پسر؟ برو آماده شو که کم کم باید بری. آوات مظلومانه در حالی که به من نگاه میکرد گفت هیچ جا نمیرم. راه فراری نیست. اونا الان همه جا آدم گذاشتن. دلسا امنیت نداره. اونا تاوان ناموس رو با ناموس میگیرن. و روی زانو به زمین افتاد و سرشو میون دستاش فشرد و با گریه همه دردشو هجی کرد. باوان مرد. من باید تاوان بدم. نه دلسا. کوهیار کنارش روی زمین زانو زد و به مرداش دستور داد اتاقو ترک کنن و دست روی شونه آوات گذاشت و آروم گفت بلند شدایی. بلند شو و نذار باز احساساتت واسه تصمیم اشتباه بگیره. باید جون خودتو نامزدت رو نجات بدی. من مثل کوه پشتتم. نگران نباش. از این لحن و برخورد حیرت زده بودم. آوات هنوز اشکاش تموم نشده بود و با همون چشمای گریون رو کرد به داییش و گفت دلسا رو نجات بده. فقط همین. اونم گفت نجاتش میدم. صحیح و سالم میسپرمش دست پدر مادرش که زیر لب گفت من خیلی حیوانم. خیلی. کوهیار دستی به شونش زد و گفت نه پسر، تو فقط خیلی ساله که حالت خوب نیست، اما هیچ وقت نخواستی این حال ناخوشت رو درمون کنی. آوات گفت تو واسه خاطر من از باوان گذشتی؟ ندایی، من عاشقش نبودم. آوات صداش عصبی شده بود. بابا فریاد گفت ولی اون بود، چون تو نائب خان بودی، چون تو بهتر بودی، چون همه چیزای خوب مال تو بود، حتی باوان. کوهیار سرشو زیر انداخت و گفت بذار کنار این قصه تلخ و کهنه رو. آوات ادامه داد پس چرا شب عروسی نیومدی؟ کوهیار گفت چند بار باید بگم من عاشق باوان نبودم. آوات ادامه داد پا پس کشیدی که مال من بشه، که باز فداکاری تو به رخم بکشی. کوهیار گفت حقش بود با مردی باشه که عاشقشه. آوات این بار با عصبانیت گفت ولی منو نخواست. اگه تو ولش نکرده بودی نمیدادنش به یه پیرمرد دم مرگ. کوهیار کلافه بود. دستش روی شقیقش گذاشت و پوفی کشید و گفت
اون تموم خواستش این بود که زن خان باشه. واسش فرق نداشت اون خان من باشم یا یه پیرمرد 80 ساله. محض رضای خدا این بار اینو تو کلت فرو کن. اون دختر خودش خواست زن اون بشه. بیشتر از این خودتو نابود نکن. آواد به سختی از جاش بلند شد و نگاه پر از حسرتی به هم انداخت و انگار در حال به خاک سپردن همه رویاها و آرزوهاش بود و دوباره نگاهی به من کرد و کوهیار رو مخاطب قرار داد. تو یه بار به خاطر من با بابان ازدواج نکردی، اما این بار به خاطر من با درسا ازدواج کن. من و کوهیار همزمان چشممون پر از خشم و تحیر شد. فریاد کشیدم: من و قاطی کثافتکاریای خودتو این روستای لعنتی نکن. با بغض و حسرت به هم نگاه کرد و گفت: درسا، اینا رو تو نمیشناسی. میکشنت، به خدا میکشنت. جیغ زدم و گفتم: مملکت قانون داره. پام برسه تهران قسم میخورم همه این روستا رو نابود کنم. مستعسل تر از قبل گفت: درسا، نمیذارم پات برسه. اگرم برسه اون بر دنیا اصلا بشی یه نقطه تو خاور دور پیدات میکنن. درسا، به خانوادت رحم کن. آتیش کینه اینا دامن اونا رو هم میگیره. کوهیار مداخله کرد و گفت: بس کن آواد، تو حالت هنوزم بده. هزیون میگی. اما آواد دست بردار نبود و فریاد زد و گفت: خودت میدونی هزیون نیست. و به صورت عجیبی یه دفعه آروم شد. روی زمین در مقابل پای کوهیار زانو زد. التماس میکرد. آواد به کوهیار التماس میکرد و میگفت: التماست میکنم باهاش ازدواج کن. تو بزرگترین خان اینجایی. زن تو حکم ناموس همشونو داره. اینجوری تو امنیته. و اونقدر التماس کرد و زجه زد که از حال رفت. قصه زندگی آواد رو آگرینی که همیشه ساکت بود برام تعریف کرد. چقدر درد کشیده بود، چقدر تحقیر شده بود. آواد بیمار بود، اما مدت‌ها بود که پروسه درمانش رو رها کرده بود. با شنیدن چندین بار اقدام خودکشیش دلم براش به درد اومد. کاش زودتر میفهمیدم و کمکش میکردم. کاش اجازه نمیدادم حالش وخیم‌تر بشه. لعنت به من که مجبورش کردم به این روستا بیاد، به این روستای عجیب و غریب. من به اجبار اینجا نگهش داشته بودم. حق با آواد بود. اون شب حتی نتونستم از خونه خارج بشم. تموم اون روستا، تموم اون خونه بوی کینه و انتقام میداد. کوهیار کلافه بود و نمیتونست شکست رو بپذیره. با مادرم تماس گرفته بودم و گفته بودم مشکلی پیش اومده و چند روزی رو بیشتر اونجا میمونیم. اما مادرم مدام با هم تماس میگرفت و من با 1000 دروغ رنگارنگ اونو برای بیشتر موندنم قانع میکردم. آواد حالش مساعد نبود. چند باری تشنج کرده بود و با کمک تزریق آرام بخش میخوابید. همه و آتیش بزرگی توی روستا به پا شده بود. عمارت غرق تشویش و ماتم بود. اون شب آواد تب شدیدی داشت. قبل از اینکه آرام بخشی که بهش تزریق کرده بودم اثر کنه و بخوابه، دستمو گرفت و نالید: دلسا، منو میبخشی؟ اونقدر رنجور و قابل ترحم بود که همه وجودم براش منقلب شده بود. آواد بیمار بود و درست مثل بیماری که مریضی لاعلاجی داره از درد به در و دیوار خودش رو میزد و ناله سر میداد. آواد بیمار بود، اما جسمش نه، روحش. اونقدر بیماریش حاد بود که نمیفهمید چه کار میکنه. اون به قدری مهجور شده بود که اگر کسی رو هم میکش بعد از چند ساعت حتی نمیتونست کارش رو به یاد بیاره. نمیدونم اون لحظات چرا حس کردم هنوز ته قلبم جایی برای دوست داشتنش باقی مونده و گفتم: تو حالت خوب نیست آواد جان، آروم باش، همه چی درست میشه. زیر لب گفت: به هم قول بده مواظب خودت هستی. تو باید زن کوهیار شی. دلسا، من عاشقتم. نمیخوام خار کف پات بره. عاشقتم. فقط باور کن عاشقتم. باور کردم و آواد دوباره به خواب رفت. سکوت خوفناکی خونه رو فرا گرفته بود. از توی اتاق موندن کلافه شده بودم. این روزا مدام حس می‌کردم ریه‌هام خالی از اکسیژنه و این حس خفقان پایان ناپذیر بود. گوشه ایوون نشستم و زانوهامو بغل کردم. چند دقیقه بعد آگرینم اومد کنارم نشست. حال خوشی نداشت. به دیوار تکیه زد و سیگاری روشن کرد که بوی عجیبی داشت. مدام بینیشو بالا می‌کشید. همینطور که به روبرو خیره شده بود گفت: آواد خیلی دوستت داره. سرخندی زدم و گفتم: این دوست داشتن چی واسم داشت؟ شونه ای بالا انداخت و پک عمیقی به سیگارش زد و انگاری با تمام وجودش دود و بلعید و گفت: هیچ کس تا حالا منو دوست نداشته. با شنیدن این جمله از دهنش دلم براش سوخت.
بعد بغض کرد و ادامه داد: درد میکنه. گفتم کجات؟ گفت زندگی. همیشه درد میکرد. خدای من، این خواهر و برادر نابود شده بودن، هر کدوم به نوعی. این بار با لحن مهربون تری گفتم: آگرین، این راهش نیست. اما اون انگار حرفامو نمیشنید و تنها حرف خودش رو میزد و زیر لب میگفت: آواتو میکشن. میدونی چطوری؟ گفتم: خواهش میکنم اینو نگو. بی توجه به من زیر لب گفت: آواتو با نابود کردن تو میکشن. اول به قول خودشون بی‌ناموست میکنن، بعد میکشنت. الان شنیدم خبرچینای داییم خبر آوردن نقششون اینه. اصلا دنبال آوات نیستن. میخوان کاری کنن که خودکشی کنه. با شنیدن این حرفا وحشت سراسر وجودمو در بر گرفته بود. حس میکردم تو جزیره آدمخوارا گیر افتادم. بدون هیچ حرفی از جام بلند شدم و سمت سالن اصلی خونه که جلسه برپا بود دویدم و بدون در زدن در رو باز کردم. نفس میزدم. مردا با تعجب به من خیره شده بودن. کوهیار با حرکت سر و چشم علت حضورمو پرسید. بغضم اجازه نمیداد درست حرف بزنم. با ترس و بریده گفتم: چرا به پلیس خبر نمیدین؟ چرا منتظر اولین حرکت از سمت اونایین؟ اونا قاتلن. یه دختر رو کشتن. قانون محکومشون میکنه. سردارخان سر تأسف تکون داد. پیرمرد این روزا از پا در اومده بود. کوهیار حکم خالی کردن اتاقو به مردای دیگه داد و اونا هم اطاعت کردن. دست رو شونه پدر بزرگ که کنارش نشسته بود گذاشت و جواب سوال منو داد: خانم دکتر، قانون اینجا با جایی که تو ازش اومدی فرقش از زمین تا آسمونه. اینجا یه امپراتوری داره سوای همه جا. حکم و اجرای حکم پای خودشونه، نه قانون مملکت. در ثانی، اگه پای قانون و شکایت وسط باشه، جرم نامزد تو از قتل بالاتره. تجاوز به عنف میدونی یعنی چی؟ با حالتی عاجزانه گفتم: آوات مریضه، مهجوره. اون شبم گیج بوده. که گفت: دختر جان، قانون به دلرحمی و با گذشته تو نیست. اینو که گفت نتونستم جلوی بغضمو بگیرم. بغضم ترکید و های گریه کردم و گریه هام نمایانگر همه وحشتی بود که وجودمو فرا گرفته بود. دلش به رحم اومده بود. نزدیکم شد. به آرومی بهشونم زد. صداش قرص و تسلی بخش بود. من نمیذارم اتفاقی واسط بیفته. گفتم: مادرم، پدرم، من همه امیدشونم. قرار بود جشن نامزدی بگیریم، عروس شم. قرار نبود سیاه پوشن. کاش پام میشکست و نمی اومدم اینجا. آوات نابود شده. ذره ذره داره میمیره. یه کاری کن، تو رو خدا یه کاری کن. اونقدر در مونده و مستعسل بودم که به کسی که نمیشناختمش از صمیم قلبم التماس میکردم. شونمو محکم فشرد و گفت: قوی باش دختر، خودتو نباز. تو این دنیا بازنده کسیه که حریف ترسش نشه. گفتم: اما من قوی نیستم. من اونقدر قوی نیستم. میترسم. من نمیخوام بمیرم. من نمیخوام اینجا آخر زندگی من باشه. من زندگیمو دوست دارم. همه این سالا با بدبختی درس خوندم. میدونی چیه؟ من تازه استخدام شدم. پرستارم. اونم تو بخش اطفال. خیلی نازن. من کارمو دوست دارم. من آرزوهامو فقط تا همینجای حرفامو به خاطر دارم. توان ایستادن رو نداشتم. جهان جلوی چشمم تیره و تار شد. دنیای رنگین میرفت که خاکستری شه. چشمامو که باز کردم اولین حسی که در وجودم هوشیار شد گویا این بود: عطر چوب سوخته و تلخی وانیل. سرمو هم تکون دادم. لبه تخت نشسته بود و سرش توی گوشیش بود. از یادآوری بیهوش شدنم خجالت کشیدم. نمیدونم چرا، ولی برای لحظاتی به زوایای صورتش خیره شدم. چه صورت پرجذبه‌ای داشت. از اون دسته از چهره‌ها که انگار همیشه کنجکاوی با دقت به اونا نگاه کنی. کشش خاصی داشت. فقط تنها چیزی که کمی توی ذوق می‌خورد سیبیلش بود. آخه همیشه به نظرم صورتایی که سیبیل داشتن خشن به نظر می‌رسیدن. برای همین سیبیلو دوست نداشتم. به خودم اومدم. تازه به یاد آوردم توی چه مخمسه‌ای گیر افتادم. و با خودم گفتم الان چه وقت تجزیه و تحلیل چهره رئیس باند خلافکاراست. کلت طلایی که پشت کمرش بود توجهمو جلب کرد. اسلحه، لعنت به مخترعش. اصلا با چه هدفی وسیله‌ای که مرگ و کشتن رو سریع‌تر می‌کرد اختراع کرده بود؟ اون زمان که اسلحه رو ساخته به چی فکر می‌کرده؟
به اینکه آدما راحت‌تر و سریع‌تر هم نوع خودشونو بکشن. توی اون روزا همه جور افکاری به ذهنم هجوم می آورد. صداش منو از افکارم بیرون کشید. بهتری خانوم. هول شدم. سری بلند شدم و سر جام نشستم. تازه برگشت و نگاهم کرد. لبخندی زد و این اولین باری بود که لبخند رو روی اون چهره بی‌تفاوت و خشن می دیدم. زیر لب گفت ماشاءالله هر دو شجاع. یکی در میون قش می کنید. سرمو پایین انداختم و گفتم آوات بیدار شده؟ نه. چی بهش زدی؟ چند ساعته صدای آه و نالش نمیاد. نکنه آمپول هوا بوده؟ یعنی الان داشت با هم شوخی میکرد. برعکس تصورم لبخند و شوخی به چهرش خیلی هم میومد. میدونستم میخواد از ترسم کم کنه و حالا هوام عوض بشه. با یادآوری بلایی که در انتظارم بود بغض کردم. باز چونم لرزید و فوری 2 قطره اشک از روی گونم سر خورد و گفتم منو میکشن. همون جور که به روبروش خیره شده بود گفت فقط یه زمان میتونن این کارو بکنن. هول شدم و سری پرسیدم کی؟ کمی سکوت کرد و ادامه داد وقتی من مرده باشم. جوابشو دوست داشتم. حمایتش طور خاصی بود، طوری که مطمئن میشدی این مرد بلوف نمیزنه. تصمیم که گرفت از جاش بلند بشه واکنش غیر ارادی انجام دادم. سری بازوشو گرفتم و گفتم نرید، من میترسم. و فقط خدا میدونه چقدر بعد از این حرکت و جمله‌ام احساس شرم کردم. یه ابروشو با سبک خاصی بالا انداخت و گفت همینجام، فقط میخوام از پنجره بیرون رو نگاه کنم. نترس، این خونه پر از آدمه برای محافظت از تو و آوات. شرم زده سکوت کردم. کنار پنجره ایستاده بود و پشتش به من بود. چقدر از اسلحه‌اش میترسیدم. تا به حال اصلاً اسلحه‌ای رو از نزدیک ندیده بودم. سکوت بین من و اون بزرگترین وجه مشترک شده بود که با باز شدن ناگهانی و محکم در جیغ زدم و سرمو بین دستام گرفتم که صدای آوات از ترسم کم کرد. نترس دلی، منم. سرمو بالا آوردم. کوهیار معترض شد. این چه وضعشه؟ سر آوردی که این مدلی درو باز میکنی؟ آوات عجیب مظلوم شده بود. دست منو گرفت و شروع به بوسیدن کرد و گفت خوشگلم، عروس نازم، بمیرم برات. نترس از هیچی، نترس. با همون حال وخیمم متوجه شدم کوهیار سرشو زیر انداخته و قصد خارج شدن از اتاقو داره. وجودش توی اون اتاق تموم امنیتم بود. با نگاهم تا لحظه آخر خروجشو دنبال کردم. آوات منو توی آغوشش کشید. سرمو روی قلبش فشار میداد. اونقدر تند میزد که هر لحظه ممکن بود از جاش کنده بشه. قدرت تکلم از هر دومون سلب شده بود. فقط مظلومانه به هم خیره میشدیم. تمام بدنم رو عرق سرد فرا گرفته بود. حالم اصلا خوب نبود. دلم میخواست یه دوش آب گرم بگیرم و کمی سبک شم. شاید قدرت آب میتونست تسکینی برای درد روح و جسمم باشه. کمی بعد آوات بی هیچ حرفی منو از آغوشش جدا کرد. بوسه‌ای به پیشونیم زد و از اتاق خارج شد. اون روز به حمام رفتم. همیشه عادت داشتم موقع ناراحتی زیر دوش آب گریه کنم و بخونم. ولی غم و نگرانی‌های اون روز کجا و درد امروزم کجا؟ شعر بچگیام رو زیر دوش آب زمزمه کردم و شروع کردم گریه کردن. دلم برای مادرم و نگرانیاش، برای نگاه اخمالود پدرم، حتی برای دیوونه بازی‌های دورنا عجیب تنگ شده بود. با خودم فکر می‌کردم چرا تا الان قدر آرامش و امنیتمو نمی‌دونستم. خانواده بهترین و بزرگترین موهبت الهیه. کاش میتونستم از اونا کمک بگیرم. ولی محال بود. مادرم قطعاً دق می‌کرد. پدرم نابود می‌شد. باید شجاع‌تر می‌شدم. شیر آبو بستم و با حوله تنمو خوش کردم و بعدم شروع کردم به بستن موهام با همون حوله کوچیک که کسی در زد. نگران پرسیدم بله. صدا متعلق به یه زن بود. خانم، سریعتر بیایید، کوهیار خان کار واجب دارن. متوجه شدم که یکی از خدمه هاست. اما تا درو باز کردم هیبت وحشتناک مردی زبونمو لال کرد. چاقو رو به راحتی روی حلقوم زن بیچاره کشید و جسم بیجونش رو داخل حمام کشید و درو از پشت قفل کرد. چاقو رو روی صورتم گرفت. دست و پام یخ زده بود و زبونم بند اومده بود. چاقو رو جلوی صورتم گرفت و با لهجه خاصی گفت صدا در بیا، تیکه بزرگت گوشته. صداش وحشتناک بود. همه بدنم به رعشه افتاده بود. عقب رفتم. نفهمیدم چی شد که پام سر خورد و کف زمین افتادم. خنده یه چندشی کرد و مشغول در آوردن شلوارش شد. خدایا،
به فریاد بی صدای من برس که جز تو کسی رو ندارم. فقط تونستم زیر لب آیت الکرسی که مادرم همیشه برام میخوند رو دست و پا شکسته هجی کنم. شاید همه این اتفاقات در کل 1 دقیقه هم طول نکشید، ولی خدا گاهی در کالبد یه انسان برای تو ظهور میکنه. ناگهان در شکسته شد. چند مرد داخل شده بودن. صدای گلوله، جوی خون در حمام و قطره‌های پاشیده خون روی صورتم. هیچ چیزی نمیشنیدم. فقط آروم هجی میکردم. خدایا شکرت. کوهیار دم در حمام ایستاده بود و مات و مبهوت نگام میکرد. اما من هنوزم میلرزیدم. دلم میخواست پناه ببرم به آغوش کسی که منو از این مهلکه نجات داده بود و سر بذارم روی شونش و اونقدر گریه کنم تا تموم عقده‌هام خالی بشه. وارد حمام شد. نزدیکم اومد. دستاشو بالا آورد. اما میونه راه مکث کرد. چرا پشیمون شد؟ چرا دستشو انداخت؟ اون فقط ساکت و صامت ایستاده بود و به اشک ریختن من نگاه میکرد. دیگه به خودم اومدم و دیدم چقدر بدبخت شدم که تنها آرزوم اینه که سرم رو روی شونه رئیس باند قاچاق بذارم و های های گریه کنم. کمی عقب‌تر رفت و اصلا فاصله گرفت. سرشو پایین انداخت و گفت ببخشید خانم، کوتاهی از من بود، ولی خدا رو شکر به موقع رسیدیم. خوبید؟ چیزیتون که نشده؟ سرمو به علامت منفی تکون دادم. چند تا از خانمای خدمتکار عمارت رو برای کمک کردن به من صدا زد و به هیچ حرفی رفت. آواد نفس زنون تازه از راه رسید و محکم توی سرش میکوبید. منو محکم در آغوش گرفت و باز گریه به هیچ کدوممون امون نداد. مرگ رو توی یه قدمیم لمس کرده بودم. از شدت ترس مدام تهوع میگرفتم. حتی از دستشویی رفتنم وحشت داشتم. آواد ساعتی رو در سکوت به صورتم خیره شده بود. از جاش بلند شد. پایین تخت در مقابلم زانو زد. سرش رو روی پام گذاشت. شونه‌هاش از شدت گریه می‌لرزید. مطمئن بودم اشکای اون روزامونو اگه جمع می‌کردیم به قدر یه دریاچه می‌شد. همونجور که سرش روی پام بود و گریه می‌کرد گفت دلسا، التماست می‌کنم با کوهیار ازدواج کن. این تنها راه نجاتته. گفتم چی میگی آواد؟ به خانواده‌ام چی بگم؟ چطور میتونم بهشون بگم چرا با کوهیار ازدواج کردم؟ این بود ته آرزوهای من. این بود که بشم زن اجباری رئیس باند قاچاق. آخر زحمتام تو این روستای جهنمی محبوس شدم بود. سرشو بلند کرد و گفت درستش میکنم. قسم میخورم. فقط الان جون تو باید نجات بدم. کوهیار بد نیست. نترس. نیشخندی زدم و گفتم بد نیست. فقط جانی و تبهکاره. گفت زندگی اونم مثل الان توه. مجبور شده اینو انتخاب کنه. با تعجب گفتم آواد، تو خودت از اون متنفری. مگه اینو یادت رفته؟ کلافه گفت نه، هنوزم ازش متنفرم، ولی تنفر من دلیل بر بد بودنش نیست. این ازدواج موقت درسا. همه چی آروم شه، دوا درمون میکنم، آدم میشم، همه چی خوب میشه. گفتم آگرین میگفت دختر خانه یه طایفه ترک رو واسه داییت نشون کردن. داییت نامزد داره. اون دختر رو بدبخت نکن. اون به این مرد دل بسته. گفت کوهیار حتی یه بارم اون دختر رو ندیده. یه ازدواج طایفه‌ایه واسه بهبود روابط. اینجا مردا میتونن چند تا زن بگیرن. با تعصب سری تکون دادم و گفتم اینجا انگاری از تاریخ یه قرنه که جا مونده. از مرگ و بی آبرو شدن میترسیدم. در عین حال دلم به این ازدواج سوری هم راضی نبود. آواد و سردارخان اصرار میکردن، اما کوهیار صراحتاً مخالفت میکرد و منم در سکوت هر لحظه برای مرگم چوب خط میکشیدم. اون روز بالاخره بعد از چندین روز که توی اون عمارت بودم تونستم گوشی موبایلم رو روشن کنم. آخه شارژرش رو جا گذاشته بودم و شارژر گوشی بقیه هم به گوشیم نمیخورد و اون روز کوهیار فرستاده بود تا از شهر برام یه شارژر بگیرن. به محض روشن شدنش مادرم زنگ زد. با شنیدن صدای پدرم و دلشوره های مادرم قلبم لرزید. نه، حقشون سیاه پوش اعضای من شدن نبود. من دلم برای زندگی تنگ می شد. اما انگار راه چاره دیگه ای نبود. آروم رفتم سمت اتاقش. اسممو جذب کرده بودم. چند ضربه به در زدم و با اجازه اون داخل شدم. لبه تختش نشسته بود. میدونستم بیدارش کردم. چشماش غرق خواب بود. با تعجب بهم نگاه کرد و گفت چیزی شده؟
توی سکوت نگاش میکردم. یه بار دیگه دستشو توی هوا چرخوند به نشانه این که چی شده و یه چشمش رو تنگتر از دیگری کرده بود. بازم سکوت کردم که گفت خانوم، من بعد از 76 ساعت میخواستم بخوابم. کارتو بگو. اگه ترسیدی که نگهبانا بیدارن. تعدادشونم زیاده. نذاشتم حرفش تموم شه. میونه حرفش پریدم و گفتم با من ازدواج کن. چشمای خوابالودش ناگهان گشاد شد، ولی سری خودش رو کنترل کرد. روی تختش دراز کشید و پتو رو روی سرش کشید و گفت برو بخواب. بیخوابی مغزتو از کار انداخته. نزدیکش شدم و گفتم خواهش میکنم. من الان همه آرزوم یه شب راحت خوابیدنه. خواهش میکنم. بدونی که جوابم رو بده از زیر پتو گفت رفتی بیرون، چراغم خاموش کن. میترسیدم. گفتم به خدا میترسم. از سایه خودمم میترسم. من دختره لوس و ترسویی نبودم، اما این ترس منو قبل از اون قاتلا میکشه. خواهش میکنم. قسمت میدم تو رو جون عزیزات. قسمت میدم. خواهش میکنم. کلافه پتو رو کنار زد و نشست. زل زد تو چشام و گفت ببین خانوم، اون که بالا خوابه خواهرزاده منه. بد یا خوب خواهرزادمه. همه چیزمه. اتفاقا نامزد تو هم هست و دیوونه‌وار عاشقته. میفهمی از من چی میخوای؟ گفتم این تصمیم خود آواته. صداشو بالا برد و گفت داخون عقل داره. گفتم فقط با هم ازدواج کن. من مزاحم زندگیت نمیشم. با نامزدت ازدواج کن. فقط یه ازدواج سوری داشته باشیم. گفت من نامزد ندارم. گفتم همون دختر خان ترک زبان رو میگم. یه لحنش تغییر کرد و گفت آهان، آره، پس دیدی من زن دارم. نمیشه ازدواج کنم باهات. گفتم اما آوات میگه اینجا میشه چند تا زن گرفت. میدونم اینو. کلافه شده بود. سرشو پایین انداخت و گفت دختر تو حیفی به خدا.